سلام، می‌خواهیم به ابیانه برویم. ابیانه یکی از قدیمی‌ترین روستاهای ایران در دامنه کوه کرکس در استان اصفهان قرار دارد. این روستا با معماری پلکانی، خانه‌های گلی سرخ رنگ و فرهنگ غنی‌اش به یکی از جاذبه‌های منحصر به فرد گردشگری تبدیل شده است. خانه‌های ابیانه از خاک سرخ منطقه ساخته شدند و با پنجره‌های چوبی و درهای کوتاه هویت خاصی دارند. مردم این روستا همچنان لباسهای سنتی خود را حفظ کردند که نشانه از اصالت و قدمت فرهنگی آنجاست. علاوه بر زیبایی‌های طبیعی، ابیانه دارای اماکن تاریخی همچون مسجد جامع، معابد زرتشتی و قلعه‌های کهن است که نشان از تاریخ بر فراز و نشیب آن دارد. در نهایت، ابیانه فقط یک مقصد گردشگری نیست، بلکه پنجره‌ای به گذشته و میراث کهن ایران است، جایی که طبیعت و تاریخ در کنار هم تصویری بی‌نظیر از اصالت و زیبایی را به نمایش می‌گذارند. تا پایان ویدیو همراه ما باشید و از زیبایی‌های ابیانه لذت ببرید. ابیانه یکی از کهن‌ترین روستاهای ایران است که قدمت آن به بیش از 1500 سال می‌رسد. این روستا در طول تاریخ محل زندگی زرتشتیان، مسلمانان و اقوام مختلفی بوده که هر کدام تأثیر خاصی بر فرهنگ آن گذاشتند. گویش مردم ابیانه یکی از کهن‌ترین گویش‌های فارسی است که ریشه در زبان پهلوی دارد و هنوز در بین اهالی روستا حفظ شده است. یکی از مهمترین ویژگی‌های فرهنگی ابیانه پوشش سنتی مردم آن است. زنان این روستا همچنان از چارقدهای سفید با گل‌های رنگی و دامن‌های چیندار بلند استفاده می‌کنند که نشان دهنده اصالت و پیوند عمیق آنها با گذشته است و مردان نیز معمولاً لباس‌هایی با شلوارهای گشاد و پاچه‌ای بر تن دارند. Özüm Pahlavi Sosoniya. İndeci oteşkata horpoka. Mardem inde hame bez özüm xaymi hem göre ve har ki ki şahar bacı ben var dehbe ve hame rahat dehbe puzende. İnde çun döna veyd yod bia beş beta biyuna özüm dehbe inde bacı biyuna özüm forsiye bacı abyone abyone yani yoek ov dore yona. محصولات ایندجی گل یا صوف هستیه گوز هستیه بادوم هستیه زردالیه حالیکاش داره نمیشه توریست خیلی تینده و همه دنیا باید به همه دنیا باید توریست برده ایرانی یکی بعضی که 10-15% بیشتر به میانده اینده بعضی که نمیانده دعوت کنن که همه تاشی برنده اینده هم بیونا ببیننده هم ببیننده که مردم اینده مثلا سینی زندگی چیه کارتا نیا کنن و مسینی بیانده. ابیانه در گذشته یکی از مراکز مهم زرتشتیان بوده و نشانه‌های زیادی از این دین کهن هنوز در این روستا دیده می‌شود. بسیاری از ساکنان اولیه ابیانه زرتشتی بودند و پس از ورود اسلام برخی از آنها به تدریج مسلمان شدند. اما تأثیرات آیین زرتشت همچنان در فرهنگ و سنت‌های این منطقه باقی مانده است. یکی از نشانه‌های حضور زرتشتیان در ابیانه وجود آتشکده‌های قدیمی در اطراف روستاست که برخی از آنها امروزه به ویرانه تبدیل شدند. این آتشکده‌ها در گذشته مکان مقدسی برای نیایش و نگهداری آتش ابدی زرتشتیان بوده است. علاوه بر آن برخی از رسوم قدیمی مانند گرامی داشت نوروز، چهارشنبه سوری، جشن سده و 13 بدر که ریشه در آیین زرتشتی دارند هنوز در میان مردم ابیانه رواج دارد. همچنین معماری سنتی ابیانه نیز تا حدی تحت تأثیر فرهنگ زرتشتی شکل گرفته است. برخی از خانه‌های قدیمی دارای فضاهایی هستند که شباهت زیادی به ساختارهای زرتشتی دارند. مردم این روستا تا چند قرن گذشته بسیاری از باورهای زرتشتی مانند احترام به عناصر طبیعی، آب، خاک، باد و آتش را حفظ کرده بودند که هنوز هم در رفتارهای سنتی آنها دیده می شود. در مجموع ابیانه را می توان یکی از نقاطی دانست که در آن همزیستی مسالمت‌آمیز آیین زرتشتی و اسلامی به خوبی دیده می شود و نشانه های این دو فرهنگ همچنان در سبک زندگی مردم روستا باقی مانده است.
ابیان یکی از معروفترین روستاهای توریستی ایران است که هر ساله میزبان هزاران گردشگر داخلی و خارجی می شود. این روستا با خانه‌های سرخ رنگ، معماری پلکانی، لباسهای سنتی و تاریخی کهن تجربه متفاوت از سفر را برای بازدید کنندگان رقم می‌زند. یکی از دلایل جذابیت ابیان بافت تاریخی آن است که طی قرنها دست نخورده باقی مانده و حال و هوای گذشته را به گردشگران القا می‌کند. کوچه‌های باریک، درهای چوبی کوچک، پنجره‌های مشبک، هر کدام داستانی از گذشته را روایت می‌کند. علاوه بر این، چشمانداز زیبای کوهستانی اطراف و هوای پاک آن را به مقصدی ایدئال برای طبیعت‌گردان تبدیل کرده است. جاذبه‌های گردشگری ابیان شامل بناهای تاریخی همچون مسجد جامع، آتشکده‌های قدیمی، قلعه‌های کهن و زیارتگاه‌های محلی است. همچنین مردم روستا با حفظ فرهنگ و پوشش سنتی خود، فضایی زنده و اصیل را برای بازدید کنندگان فراهم کرده‌اند. علاوه بر این، صنایع دستی و سوغات محلی مانند گیلیم، زیورآلات سنتی و نان‌های محلی به جذابیت‌های سفر به ابیان می‌افزاید. گردشگران می‌توانند در این روستا از آرامش و زیبایی‌های طبیعی لذت ببرند و همزمان با فرهنگ و تاریخ غنی ابیان آشنا شوند. در نهایت، ابیان فقط یک مقصد گردشگری نیست، بلکه سفری به گذشته ایران است که هر مسافر را با زیبایی‌های تاریخی و فرهنگی خود مسحور می‌کند. با ما همراه شوید. داخل ابیان یه جایی با صفا هست که توش آش محلی میپزن و گردشگرها همیشه دورش جمع میشن. تو دل کوچه های گلی و بین خونه های سرخ رنگ بوی آش محلی پیچیده و هر کسی که رد میشه وسوسه میشه یک کاسه از آش رو امتحان کنه. آش رو معمولا روی هیزم و تو دیگ‌های بزرگ بار میذارن. موادش هم خیلی ساده و مقویه: گندم، نخود، عدس و سبزی‌های تازه و یه عالمه ادویه خوش عطر. وقتی آش جا میفته داغ و غلیظ تو کاسه های سفالی سرو میشه. روش هم کشک و نعنا و داغ میریزن که عطرش هوش از سر آدم میبره. گردشگرها همونجا دور هم جمع میشن، کنار اهالی روستا میشینن و از طعم یه آش سنتی لذت میبرن. بعضیا هم یه لقمه نون محلی کنارش میگیرن و با هوای تمیز کوهستان طعمش رو چند برابر دلچسب‌تر میکنن. اینجا فقط یه غذاخوری نیست، یه تجربه واقعی از زندگی قدیمی ابیانه است. حتما تشریف ببرین ابیانه و از این زیبایی ها لذت ببرین. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید و اگر تا حالا به ابیانه سفر نکردید حتما این روستای زیبا رو تو لیست مقصدهای بعدیتون بذارید. اگه دوست داشتید از جاهای بیشتری بدونید یا تجربه‌های سفر من رو دنبال کنید، خوشحال میشم که سابسکرایب کنید و کنارم باشید. مرسی که همراه هم هستید.